اینو ببین، امروز خودم چای درست کردم. چرا تو درست کردی؟ خب به فاضل میگفتی. چرا نمیتونم درست کنم؟ نه، منظورم این نبود. من به خاطر سلامتی خودت میگم. سلامتی؟ مگه من چمه؟ در مورد من چی فکر کردی هان؟ به خاطر سلامتی خودت دارم میگم. فکر کردی من مریضم؟ امروز به شاهرخ چایی که خودم درست کردم و میدم. خودم درست کردم. برو کنار. اینم چایی. تو درست کردی؟ سبا لطفا تو آشپزخونه نرو. خدمتکار برای اینه دیگه. رفتم برای چایی درست کنم. میگم تو آشپزخونه دیگه نرو. تازه برای سلامتیت خوب نیست. مگه من چمه؟ چرا همه نگران سلامتی منن؟ بابا آروم، همینطوری گفتم چی شد؟ باشه بیا چای بده. خودت درست کردی؟ چطور شدی؟ خیلی خوبه. سلام زویا، چطوری؟ یه کاری کن. یه فنجون چای خوبه دیگه هم همینجوری برای زویا هم بیار تا بفهمه چای خوب چیه. داری راست میگی؟ باشه، الان میرم میارم. نمیدونستم دروغم میگی. خب بعضی وقتا برای حفظ جونت باید دروغ بگی. اگه میگفتم چایش خوب نیست فنجون رو سرم میشکند. با کلی ذوق درست کرده بود. حرفت اشتباهه. چایش واقعا افتضاح. بخور ببین. सजना वे दिल नहीं लगदा वे तेरे बाजू दुनिया तो कुछ नहीं सजदा वे रावा चकलो के तेरा